یعنی نمیدونی چی شده؟ میخوای جانان با اسکندر ازدواج کنه؟ اینطور نیست. اون موقع راه دیگه ای نداشتم. تو رفتی اونجا جانان رو به ازدواج با من راضی کنی، نه اسکندر. چی کار میکردم؟ میذاشتم از اونجا بیرونش کنن؟ مردم پشت سرش مزخرف میگفتن. تو خودت ندیدی که چطور داشتن بهش نگاه میکردن؟ میتونستی نگاشونو تحمل کنی؟ منو ببین. نقشت اینه که جانانو از من جدا کنی، ره؟ تو داری به من شک میکنی رحیم؟ من عشق خودم رو فدا کردم تا راضیش کنم با تو ازدواج کنه، تا تو خوشحال باشی. تو اصلا میدونی این کار چقدر برام دردناکه؟ هر کاری که امروز کردم فقط به خاطر تو بود، چون تو از ناراحتی جانان ناراحت میشی. اون وقت تو اینجوری داری پاداشمو میدی؟ اگه اونو با هم ازدواج کنن من هیچ وقت تو رو نمیبخشم. تو نباید خودتو ببخشی رحیم. همه این اتفاقا تقصیر توه. همیشه بدون این که به چیزی فکر کنی رفتی خونش. اهالی محله بارها تو رو دیدن که میری تو خونش. واسه همین اینجوری شده. منم مجبور شدم این کارو کنم تا جانانو نجات بدم. فریده عذر میخوام. خودت که میدونی به خاطر این قضیه خیلی استرس دارم. باید یه راهی پیدا کنیم، وگرنه اسکندر خودشو برای ازدواج با جانان آماده میکنه. فریده نگران نباش رحیم، فقط به من اعتماد کن. اسم تو همون موقع به ذهنم اومد، اما فکر کردم جانان چطور واکنش نشون میده. واسه همین اسم اسکندر رو آوردم. تو باید یکم صبر کنی. بهت قول میدم جانان مال تو میشه.